به بیشاپور که پا می‌گذاری، مکانی که نشان پایدار فر و عظمت ایرانی بوده و دانه دانه خاک آن افتخار و اصالت یک قوم را به رخ می‌کشد. این شهر چنان شأنی داشته که تاریخ تولد آن را به 2 زبان بر ستونهای سنگی نقش کنده و تکیه بر کوه و پای در آب رودخانه شاپور صبورانه خلق یک تمدن را شاهد بوده است. شهر بیشاپور در آغاز تولد، یعنی سال 241 تا 272 میلادی، همچون مادری سبزپوش با دامانی از شقایق بر مخده‌های تپه‌های اطراف لمیده بود و به بانوی شهرهای دیگر فخر می‌فروخت و گاهی دامان پر از شقایق و بابونش را به دست رودخانه شاپور می‌سپرد و ساعتها خود را با ماهی‌های کوچک و بزرگ آن سرگرم می‌کرد. برج‌ها و باروهای اطراف شهر همچون قراول‌ها و یساول‌های شمشیر به دست و گرز به دوش از این شهر بانو محافظت می‌کردند. مخصوصاً قلعه دختر که همچون گردآفرید شاهنامه بر قله کوههای شرق بیشاپور نشسته بود و اطراف را می‌پایید تا مبادا چشم نامحرمی به چشم‌های این بانوی زیبا چشم زخمی برساند. معبد آناهیتا یا معبد آب جایگاه فرشته‌ای زیبا و خردمند بود که آب را تقدیس می‌کرد و با تقسیم آب بین جوی‌های بزرگ و کوچک در درگاه اهورامزدا به نیایش می‌پرداخت که ای اهورامزدا، تو را سپاس که نعمت آبی گوارا را به ما ارزانی داشتی. معبد آناهیتا با سنگ‌های مکعبی شکل تراش خورده و بزرگ بدون ملات و با بست‌های فلزی ساخته شده است که این نوع معماری نه تنها در زمانه خود بلکه در تمامی دوران‌ها از عجایب محسوب می‌شود. شهربانوی بیشاپور یکی از بزرگترین و زیباترین آثار دوره ساسانیان را با طنازی خاصی در دل خود جای داده است، یعنی تالار تشریفات که به آن 4 صفه و 4 ایوان هم میگویند که همانند خورشیدی درخشان بر سر شهر سایه افکنده بود و از دوردست‌ها در میان انبوه درختان سپیدار و چنار که گرداگرد شهر را فرا گرفته بودند خودنمایی می‌کرد و بینندگان را انگشت به دهان به حیرت وامی داشت. این بنای زیبا 64 تاقچه داشته که از سنگ لاشه و گچ ساخته شده بود که هنوز هم نیم تاق‌ها و دیوارهای باقی مانده از آن بعد از هزاران سال به معماری معاصر در عصر آهن و سیمان پهلو می‌زند و مقاومت خود را به رخ می‌کشد. بانوی بیشاپور 2 دست زیبا دارد که از دل خاک برآمده و بر روی سکوهای 2 پله‌ای استوار شده است. مردم عامی به این ستونها ستون دعا میگویند که شهربانو هر روز برای سلامتی مردم و امیران شهر
با این دستهای به آسمان بلند شده دعا می کرده است. سرستونها با نقش برگ کنگری تزیین شده است. در بدنه یکی از ستونها یک متن 16 خطی به زبان پهلوی، اشکانی و ساسانی حک شده است که مضمون آن در ارتباط با بنیانگذاری شهر بیشاپور است. در این نوشته مهم، اپسای دبیر که از طرف شاپور مأمور ساختن شهر بیشاپور است معرفی می شود. در سینه ستبر کوههای سر به فلک کشیده شمال بیشاپور، نقش برجسته های تنگ چوگان به تماشا نشسته است، هرچند که خود تماشاگاه مسافرانی بوده که در آن دوران از جاده شاهی به سمت شوش کوچ می کردند و نظاره‌گر نقش هایی بودند که همچون پرده های سینما اقتدار و پیروزی پادشاهان ساسانی را در برابر رومیان و اعراب به نمایش می گذاشتند. آن مسافران مضمون این نقش ها را افسانه‌وار در مجالس و محافل نقل می کردند. مراسمی همچون تاجگذاری بهرام اول که در حال گرفتن فرح ایزدی از نماد اهورامزدا است. دیگری یکی از سرداران عرب بادیه نشین با یارانش را نشان می دهد که در حال آوردن هدایایی مثل اسب و شتر برای بهرام دوم هستند. از همه افتخارآمیزتر کشته شدن والریانوس امپراتور روم و زانو زدن فیلیپ عرب و گردیانوس در برابر پادشاهان ساسانی است. این نقش برجسته ها نماد اقتدار و تاریخ تمدن این سرزمین است که به هیچ وجه قابل انکار نیست. هرچند که چشم از تماشای نقش برجسته های تنگ چوگان سیر نمی شود، اما حیف است که غار شاپور را که از منحصر به فردترین غارهای دنیاست به چشم جستجوگر دوربین نیاوریم. غار شاپور یکی از 3 غاری است که در تنگ چوگان آرام گرفتند. این غار در ارتفاع 800 متری از سطح زمین با دهانه 30 متری آغوشش را به روی تمامی تماشاگران می گشاید. برای رسیدن به دهانه غار 230 پله از دامنه پرشور کوه را تا دهانه غار در دل کوه تراشیدند، همچون نردبانی که تو را تا بالاترین نقطه تاریخ میبرند. مجسمه 7 متری شاپور اول را که سر آن به سقف غار چسبیده است بلندایی دارد به عظمت گذشتگان ایران. دهانه این غار از شکوه این پیکره عظیم دهان تعجب گشوده است. غار شاپور دریچه گشوده بر تنگ چوگان است تا شاپور همچنان در گذر سالها و ماهها ایستاده تا خستگی نه از تن که از دل بزداید و از شکوه و عظمت ایرانیان دلها را شاد نماید.